Peasant دنس رقص روستایی. غزل نخست خیلی پر هیمنه و تمتراب، حالت پاورچی میده. بعدم که قسمت پایانش هم حس ریتمای اسپانیایی رو میده. آره حس خیلی خوب میده. ممنون از غزل جون. غزل چه حسی بهت میده؟ خیلی عالی. ممنونم از همکاری غزل. امروز هم 7/6/1398. ممنون از غزل جان.